رئیس جمهوری روسیه دوشنبه پس از دیدار با رجب طیب اردوغان در یک کنفرانس خبری مشترک گفت در صورت تحقق شرایط روسیه قرارداد غلات میتواند احیا شود. ما آماده بررسی احتمال احیای توافق غلات خواهیم بود. امروز بار دیگر به آقای رئیس جمهور این موضوع را گفتم. به محض اجرای کامل تمام توافقات در مورد لغو محدودیت‌ها در صادرات محصولات کشاورزی روسیه، این کار را انجام خواهیم داد. پوتین اضافه کرد روسیه به نهایی کردن توافقی برای ارائه غلات رایگان به 6 کشور آفریقایی نزدیک است. رئیس جمهوری روسیه همچنین گفت اوکراینی ها همچنان شکست خواهند خورد و افزود روسیه هرگز مذاکرات صلح را رد نکرده و حالا هم رد نمی کنیم. امروز در گفتگو با آقای اردوغان هم بر این نکته تایید کردم. روسیه 2 ماه پیش 1 سال پس از میانجیگری ترکیه و سازمان ملل با شکایت از اینکه صادرات مواد غذایی و کود روسیه با موانعی مواجه است، از قرارداد غلات که به اوکراین اجازه صدور غلات خود از طریق دریای سیاه را میداد خارج شد. در همین حال رجب طیب اردوغان پس از این اولین دیدار رو در رو با پوتین از سال 2022 و مذاکره در سوچی گفت ترکیه معتقد است طی مدت کوتاهی به راه حلی خواهیم رسید که انتظارات را برآورده کند و غله کافی اوکراین به کشورهای نیازمند برسد. شهلا رسته، صدای آمریکا.